الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. بیایید با هم یک سفر دیگری رو در جستجوی گنج بریم. جستجوی گنجی که برای ما ثروت فراوانی رو میاره. ثروتی که روح ما رو غنی و پرورده میکنه، معنویات ما رو غنی میکنه، اخلاق ما رو غنی میکنه، عبادات ما رو غنی میکنه و میزان قیامتمون رو بسیار سنگین میکنه و بسیار غنی خواهیم بود در روز قیامت. از جمله مفلسان نباشیم. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود کسانی میان در روز قیامت که مفلسن، هیچی ندارن، اما کسانی دیگری هم هستند که بسیار غنی هستند، عمر کوتاهی رو در دنیا داشتند، ولی چون نیت صادقی رو داشتند، چون برنامه ریزی کردند، چون به دنبال گنج رفتند و گنجهایی رو انتخاب کردند و در جستجوی گنج بودند، قرنهای قرن هنوز هم بر اعمالشون، بر عباداتشون افزوده میشه. همه پیامبران از اون دستن که پروندهشون بسته نشده و هنوز هم حسنات اضافه میشه. دعوتگرانی که راه و روش درستی رو انجام دادن و روش خوبی رو به مردم یاد داده اند یا سنت حسنه ای رو بنا کرده اند، از اون دستند که هنوز بر حسنات و صدقاتشون افزوده میشه. ما هم بیاییم بریم دنبال گنج بگردیم. جستجوی گنج مهمی رو امروز میخوام به شما یاد بدم و یکی از اون گنجهای بسیار با ارزش که تأثیر بسیار زیادی بر دنیای ما و بر آخرتمون داره، ثروت معنوی و مادی زیادی رو برای ما به وجود میاره. اون هم گنج نمازه و ثروتی که نماز برای ما به وجود میاره بسیار ثروت‌های زیادی است. از جمله اونها میزان قیامت یکی از اون مسائل بسیار مهمیه. البته قبل از اینکه به اونجا برسیم میخوام این رو بگم، تمام عطایا و بخشش‌هایی که خداوند در دنیا و آخرت برای بندگانش در نظر گرفته، آماده کرده اجر بهشت و قبل از آن سعادت و توفیق در دنیا رو برای کسایی که آماده کرده است، به خاطر مواظبت کردنشون بر این عبادت نماز. این همه نعمت خدا در دنیا و در آخرت نصیب انسان کرده است. نمازی که از عبادات بسیار مهمی است، نمازی که روح ما رو متصل میکنه به خداوند. ما با روحمون با خداوندمون صحبت میکنیم و ارتباط برقرار میکنیم. جسم ما رو میشه با غذا سیر کرد. من میتونم غذا بدم به شما و غذا بخورید و جسمتون سیر بشه، شکمتون سیر بشه از خوردن یه غذایی. میتونم مسائل علمی رو برای شما مطرح کنم، از لحاظ فکری سیر بشید. میتونم مسائل روانی رو برای شما مطرح کنم که از لحاظ روانی آرامش پیدا بکنید. اما روح رو که نمیتونم کاریش بکنم، به دست خداونده. یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی و ما اوتیتم من العلم الا قلیلا. مشرکین از روح پرسیدن، گفتن روح چیه؟ خداوند جواب داد، گفت بهشون بگو روح در امر خداونده و شما علمتون اندکه، اندازه کمی علم به شما داده شده است درباره روح. اولا درباره همه چی علممون کمه، درباره روح اصلا چیزی نمیدونیم به اون معنی که باید بدونیم. لذا روح یک امر مادی نیست و تغذیه روح به وسیله نماز و ذکر و بقیه عبادات است. این نماز هست که روح ما را تغذیه میکنه و روح ما را پرورده میکنه. از جمله باورهایی که در میان ما مسلمانان وجود داره، همه ما معتقدیم که خداوند اگر چیزهایی را از ما خواسته نه به خاطر خودش هست، که خداوند بی نیاز از همه اینها، بلکه خودش خالق همه این چیزاست. اگه از ما خواسته که نماز بخونیم، اگه خواسته روزه بگیریم، اگه خواسته حج بریم، نه به خاطر خودش هست بلکه به خاطر ماست. به خاطر ماست که از ما خواسته کاری رو انجام بدیم، به خاطر ماست که ازمون خواسته نماز بخونیم. لذا برای همه این کارها هم
حکمت، درس‌ها و پندهای زیادی رو در نظر گرفته و پندهای رو قرار داده. هرگاه آنچه را که خداوند می‌خواهد از بندگان خودش به هر اندازه که آن چیز اهمیت دارد اون رو بیشتر تأکید میکنه. هر اندازه اون کاری که از ما خواسته تأثیرش بیشتر باشه، اهمیتش بیشتر باشه، خداوندم تأکید بیشتری در انجام اون کرده، چون اون کار، اون عبادت بسیار مهم هست در زندگی ما. لذا خداوندم تأکید کرده تا جایی که بعضی از چیزهایی که خداوند بر اونها تأکید میکنه تبدیل میشن به فرض. ما میگیم این فرضه. بعضی از کارهای دیگه که بسیار تأکید کرده میگیم که این رکنه. مانند نماز رکن دوم از ارکان اسلام هست بعد از شهادتین. گفتن شهادتین رکن اوله، رکن دوم نماز رکن دوم هست و بسیار با اهمیت هست و خداوند در تأثیر اون رو در دنیا و در آخرت به ما گوشزد کرده است. آنچه که ما امروز میدونیم و درباره اون صحبت خواهیم کرد اینه که اقامه نماز یعنی به پا داشتن و حاضر شدن و سراسیمه، بلکه با شور و شعف رفتن به سوی به پا کردن نماز است. اصل کار اینه که تو با اهتمام زیاد بری، اهمیت بدیم و موضوع. وقتی که اذان رو میشنوی بسیار با شوق و ذوق بریم، مثل پیامبر اکرم علیه السلام وقتی که اذان گفته میشد از جا بلند میشد و همه رو فراموش میکرد، میرفت به طرف مسجد برای اقامه نماز. یا وقتی که غمگین بود به بلال میگفت اذان بگو، که میفرمود فرحنا بها یا بلال، ما رو به نماز شاد کن. و اینه که نماز هست که این همه تأثیر رو داره و میتونه انسان رو شاد کنه و راه دیگری رو در پیشش بذاره. خداوند فرمود حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى و قوموا لله قانتین. بر نمازهاتون محافظت کنید و بر نماز وسطا که بعضی از اهل علم گفتن نماز عصر، و در حالی که متواضع و قانت و تسلیم خداوند هستید نماز بخونید. نماز رو با قنوت بخونید. یعنی چی قنوت؟ یعنی این که انسان وقتی که میفرماید قانت یعنی خاشعانه نماز بخونید. خداوند در قرآن کریم در جاهای متعددی فرموده در اوصاف اهل ایمان والذین هم فی صلاتهم خاشعون، و در آیات دیگری فرمود الذین هم علی صلاتهم دائمون، کسانی که دائما بر نمازاشون هستند. یعنی اینکه لحظه‌ای از خداوند غافل نیستند. اگر الان نماز نیست و فرض ظهر رو خوندن، ولی در فکر فرض بعدی هست، در فکر فرض بعدی تر هست و این گونه است که نماز رو همیشه به پا می دارند. مهم اینه که گنجی که در بحث اون هستیم و نماز به عنوان یکی از گنج‌های مهمی که ما امروز درباره اون بحث می‌کنیم آثار بسیار مهمی داره. من چند تا از این آثار رو عرض می‌کنم. یکی از اون آثار وجود سکینت و آرامش هست. وقار و آرامشی که به انسان میده. انسان به طبیعت حال دارای اضطراب و ناآرامی هست، مخصوصا در این عصری که ما هستیم، عصر اضطراب و قلق و نگرانی و افسردگی که در این روزگار وجود داره. نماز کارش اینه که به تو آرامش بده و سکینت به تو بده و روحت رو آرام کنه و روحت رو تغذیه کنه. انسان، خداوند فرمود ان الانسان خلق هلوعا اذا مسه الشر جزوعا و اذا مسه الخیر منوعا الا المصلین. ببینید چقدر مهم. یک قاعده کلی در نظر بگیرید. اگر نمازتون به شما آرامش نمیده، بدانید که نمازتون ایراد داره. بدانید که خودتون رو آماده نکردید برای نماز، یا فهمتون و برداشتتون از نماز غلطه. اینه که نقطه بسیار مهمی است. فرمود انسان خلق شده، خلق هلوعا، آفریده شده است که داره جزع و فزع باشه. وقتی نداره آه و ناله میکنه، وقتی هم داره مانع خیر میشه، دست خیر نداره. این صفت کلی بشره، مگر کسانی که اهل نمازند.
الا المصلین، جز نمازگزاران این گونه نیستن. چرا؟ چون نمازشون اونها رو از جزع و فزع باز می‌داره و اونها رو تشویق به عطا و بخشش میکنه. اگر بلایی برشون نازل شد جزع و فزع نمی کنند، صابرن و اگر نعمتی بهشون رسید شاکرن. اگر نعمتی به دستشون رسید میبخشند، چون نماز دوشادوش صدقه اومده، دوشادوش زکات هست و بعد اجتماعی نماز دادن صدقه است، کمک کردن به فقیر هست، منع نکردن ماعون هست. این بعد اجتماعی نماز هست که این گونه تأثیر میگذاره. لذا نماز بسیار بسیار مهمه. باید حتما متوجه این نقطه باشیم که چه اجر عظیمی در انتظار انسان‌هایی است که نماز میخونند. و اما این یک گنج، ببینید چه گنج بزرگی است. این انسان را از اضطراب، از نگرانی، از افسردگی، از پریشانی حال خودش نجات میده. این نمازه که این تأثیر رو داره که تو رو نجات بده، ثروت معنوی بزرگی رو برای روح و روان ما به وجود میاره. ببینید ما امروز چقدر بیماری های روانی زیاد شده، چقدر افسردگی زیاد شده، چقدر اضطراب زیاد شده. مردمان یک کشور به تمامی دچار افسردگی و اضطراب هستند. با اونم این نماز هم میخونن بعضیا، ولی اون نمازی که میخونند نه اون نمازی است که خداوند ازشون خواسته. ما باید نماز رو به پا بداریم با حضور قلب، با خشوع، با حضور. در یکی از روایات میفرماید که وقتی که نماز میخونید به این طرف اون طرف نگاه نکنید، خداوند رو در روی شماست و شما رو نگاه میکنه. از خداوند رو نگردانید. و اینجا یک تمثیل معنوی هست، ولی به هر حال به این معنی است که شما حواستون به عبادتتون، به نمازتون باشه و به ذهنتون، فکرتون وقتی که گفتی میگی الله اکبر و دستتو بلند میکنی، یعنی همه مشکلات رو بذار کنار. الان با دلی فارغ با خدای خودت راز و نیاز کن. این یک موضوع. پس موضوع اول و گنج اول ما یا ثروتی که ما به دست میاریم از نماز آرامش هست. یافتن سکینه و آرامش هست که انسان به اون دست مییابد و از این سختی هایی که در دنیا وجود داره و همین دنیایی که دار سختی و منزل مشقت کشیدن هست، بدون مشقت به جایی نخواهی رسید. ولی اون جایی که مشقت میکشی اگر دلت به خداوند قرص و سنگین باشه، اون وقتی که این مشقت ها در روح روان تو تأثیر نمیگذاره، بلکه وسیله‌ای برای صیقل دل و درونت میشه، وسیله‌ای برای رشد و تعالی خودت خواهد بود. و اما گنج دوم یا ثروت دومی که از اینجا میگیریم، غنایی که برای ما وجود میاره، کفاره گناهان هست. پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند صلوات الخمس مکفرات لما بینهن اذا اجتنبت الکبائر. میفرماید گناهان به وسیله نمازهای پنجگانه بخشیده میشوند. نمازهای 5 وقت کفاره گناهانی است که در بین اینها اتفاق میفته. اگر انسان از کبائر دوری کنه، صغائر به وسیله نمازها بخشیده میشه. یعنی شما حتی اگه توبه نکنی، گناه صغیری رو انجام دادی، توبه نکردی، ولی خداوند نماز تو رو کفاره اون گناهت میکنه. یک شخصی اومد خدمت رسول الله علیه السلام گفت که یا رسول الله گناهی رو مرتکب شدم. رسول اکرم علیه السلام فرمود گناهی که ذکر کرد یک گناه صغیره بود. پیامبر فرمودن علیه السلام برو وضو بگیر و 2 رکعت نماز بخون، کفاره گناه تو اینه. و حتی اگر کسی مرتکب کبائر هم بشه، نماز هست که اون رو برمیگردونه. و رسول الله علیه السلام باز هم فرمودند ارأیتم لو ان نهرا بباب احدکم یغتسل منه كل یوم 5 مرات هل یبقی من درنه شیئا.
رسول اکرم علیه السلام فرمودند اگر در دم خونه یکی از شما یک نهر و یک رودی جاری باشه و شما هر روز 5 بار برید داخل این آب تنی کنید، خودتون رو بشورید، آیا چرک و کثافتی بر بدن شما خواهد موند؟ گفتند، در جواب گفتند لا یبقی من درنه شیئا، هیچی نمیمونه. 5 بار داره میره داخل این آب خودش رو میشوره، هیچ چرکی، هیچ آلودگی بر اون نخواهد موند. پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند کذالک الصلوات الخمس یمحو الله بهن الخطایا. نمازهای 5 گانه اینجوری هستند، خداوند گناهان رو اون پاک خواهد کرد. یمحو یعنی پاک میکنه، مثل یه پاکونی که شما میزنید پاک میکنه، از بیخ پاک میکنه به بر میداره. یمحو یعنی اثری هم از اون نمیذاره. خیلی موقع که شما یه چیزی رو پاک میکنید ولی اثری میمونه، اما نماز آنچنان گناه رو پاک میکنه که اثری از اون نمیمونه، محو میشه، از بین میره. و اینه که گنج مهمی است. ما هر روز مرتکب خطا میشیم، روزانه ماها بشر گناه میکنیم و خداوندم مثقال ذره رو محاسبه میکنه. اگر پناه نبریم به این نمازها برای پاک کردن گناهانمون، بسیار بسیار ضرر کردیم. و من گنج سوم یا ثروت سوم رو هم بگم، اون این که انسان رو حتی از گناه هم نجات میده. و همونطوری که میدونید خدا در قرآن کریم فرمود این الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر، جلوتو میگیره، نجاتت میده از دست گناه. مثل این که تو داری در دایره یک آتش قرار گرفتی، یک نیروی بیاد تو رو از میان این آتش بکشه بیرون. گناه مثل آتشه و تو در وسط اونی. اون چیزی که تو رو نجات میده نمازه. روزی رسول الله علیه السلام نشسته بود، صحابه در مورد یک شخصی گفتند که انسانی که اهل کبائره. پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند آیا نماز میخونه؟ گفتند بله نماز میخونه. پیامبر فرمود علیه السلام پس نمازش او رو نجات خواهد داد. نمازش روزی او رو نجات خواهد داد. و اثر دیگه این در روز قیامت هم انسان رو نجات میده. وقتی که کسی در قبر قرار میگیره، نمازش در کنار سرش میسته، اگر اهل ملائکه عذاب بیاد از اونجا وارد بشه نمیذاره، بقیه عبادات هم اطرافش رو میگیرن. به انتهای برنامه رسیدیم، تا برنامه دیگر خدا نگهدار شما. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.